درود، وقتتون بخیر. امروز 25 نوامبر 5 آذر ماه در خدمتتون هستم. اول هفته دوشنبه رو میخوایم شروع کنیم ببینیم طلا میتونه این هفته چه سمتی رو به خودش ببینه. من یه سر بخوام به فارکس فکتوری بزنم. اولش ما امروز اخبار آنچنانی نداریم روی حوزه دلار که اصلا نداریم. اروپا هم اخبار مهمی نیستن، یعنی حالا ما شاخص خرده فروشی خالص فصلی خرده فروشی و تراز تجاری ماهانه و سالانه رو روی NZD داریم و حوزه اروپا هم واسه آلمان شاخص انتظارات کسب و کار رو داریم و حالا چیزایی که خیلی مهم نیستن و تاثیرگذار نیستن. فقط اگه حالا مثلا مهماشو بخوایم در نظر بگیریم، شاخص فروش محصولات کارخانجات ماهانه دلار کانادا و شاخص فروش محصولات کارخانجات ماهانه کاناداست که حالا شاید اون جفت ارزی که به پیر کت هست یه تأثیری داشته باشه، در غیر این صورت تأثیری نداره. پس من یه راست میرم سراغ چارت طلا که ببینیم هفتگی طلا چه دیدیا داره بهمون میده. هفتگی ما داریم میبینیم که بعد از حمایت از کیجنسن رو به بالا حرکت کرد، اما نتونست حالا سقف هفتگی ما رو بشکنه و ادامه روندش رو بره. از همونجا داره ریجکت میشه. کندل هم تازه باز شده، تقریبا داره رو به پایین میره. من بخوام زوم کنم که کندل خیلی درست‌تر شما بخوایم ببینینش، ببینید بعد از اینکه به اینجا برخورد کرد حالا داره از تنکانسن حمایت میشه رو به بالا. لازمه این که ما رو به پایین بخوایم حرکت کنیم اینه که بیاد تنکانسن رو به پایین بشکنه تا دوباره مثلا بیاد کیجنسن رو یه تستی کنه یا مثلا بیاد پایین ترش. پس فعلا دیدی که ما میتونیم توی هفتگی ببینیم اینه که اگه تنکانسن رو نتونه بشکنه مثلا امروز یا فردا، پس ما میتونیم صعود روی طلا ببینیم. حالا اتفاق میفته یا نش اینا دیگه 50-50، یعنی بعد بالاخره ببینیم. چیزیه که فعلا داره بهمون داده که میده. پس اگه رو به پایین شکست، ما میتونیم ضعف طلا رو ببینیم و حالا یه اصلاحی رو روی طلا واسه خودمون ببینیم. اگه نتونست بشکنه، ما میتونیم دنبال موقعیت لانگ باشیم. این فعلا کندل هفتگی طلا بود. من برم سراغ روند کلی طلا. روند کلی طلا خب یه روند سودی، قاعدتا همه اجزا سودی هستن، اما چینش و گاردی که شیب خطوط سودی نیست، صاف شدن. 693 کراس برابری انجام دادن، افتادن روی هم، یه منطقه جذب کنندگی واسه خودشون شکل دادن. از طرف دیگه کیجنسن فلت شده، دهانه ابر تا حدی بزرگ شده. ابر داره یه حالت 0 درجه یا به خودش میبینه. این حالت 0 درجه اگه شکل بگیره، خب ما برگشت روند رو میتونیم ببینیم. پس فعلا دید آنچنانیه که حالا یا صعود قوی باشه یا نزول قوی به ما نشون نمیده هفتگی. من میرم روزانه رو بخوام نگاه کنم. چارت روزانه بعد از برخورد به خط 93 رو به بالا حرکت سودی خودش رو انجام داد. خب تا اومدن خطوط بخوان مثلا حرکتی واسه خودشون انجام بدن، کندلا رفتن به سقف هفتگی رسیدن، خوردن و ریجکت شدن. فعلا 14 ساعت، تقریبا 15 ساعت دیگه مونده کندل بسشه، ولی تو همین 15 ساعت خب یه جورایی حالت اینگولف داره به خودش میبینه. اگه من بخوام مثلا تحلیلمو بگم که امروز چه جهتی میتونه بگیره، مثل تحلیل هفتگی است. نگاه کنید، تنکانسن هفتگی میشه کیجنسن روزانه. الان خورده به کیجنسن و داره از کیجنسن ریجکت میشه. حالا این اسپن آ هم هست دیگه، یعنی همسانی دارن اینجا، هم پوشانی دارن. من بخوام اینجا بگم، اینجا مثلا یه هم پوشانی بالاخره این وسط ها هست. پس واسه ریزش اگه بخوایم ریزشی بشیم، لازمش اینه که ما بیایم از مثلا اینجا که هست، اینجا ما بیایم ریجکشن و بعد رو به پایین حرکت بکنیم. لازمش میگم شکست این حالا باکس سبز رنگ یا همون کیجنسن ماست که اینجا فلت شده. خطوط تنکانسن و کیجنسن قاعدتا نزولی هن، هنوز کراسی انجام ندادن. 63-93 سعودی هن و حالت سعودی به خودشون دیدن. اگه مثلا میخواست نزولی بشه، میتونست بیاد مثلا یه همچین جاهایی. بذارید من یه موقعیت خوبی پیدا کنم. ببین مثلا اینجا وقتی شکسته اینا هنوز سعودی بودن دیگه، قاعدتا اینجا هنوز نزولی بودن، ولی وقتی اومد سعودی میشه اینا اومدن روی هم افتادن، فلت شدن، بعدن حالا اصلا جدا شدن. پس الان دیدی که داره به من میده اینه که درسته حالا کندل داره نزولی میشه، ولی من هنوز تمایلم به صعود هست. من نخواستم بیام روی هم بیفتم و فلت شم و حالت نزولی به خودم ببینم. پس دید کلیمون اینه که ما سعودی هستیم، فقط ممکنه صعودمون ضعیف شه،
ممکنه حالا اونقدر شارپ نریم بالا، آروم آروم بخوام یه حرکتی رو بزنیم. همچین دیدی میتونه بهمون بده. همینطور هم ابر قرمز شده، ولی خب ابر قرمز رو به بالا حرکت میکنه، یعنی کسی که ایچیموکو کار میکنه دیگه خودش میدونه این حرکت یعنی چه حرکتی. برگشت روند و حالا ضد و نقیض زیاد هست توی روزانه. مثالش هم یه مثال خوب بخوام واسهتون پیدا کنم، مثلا مثل اینجا اومدن ریختن و اینجا رو به بالا داشتن حرکت میکردن. وقتی اینجا رو به بالا حرکت میکنن نگاه کنید چقدر طول کشیده تا بیاد یه همچین حالتی. حالا ممکنه اینورم اتفاق بیفته واسه ما، ممکنه اینجا هم همچین حالتی اتفاق بیفته. بریم 4 ساعته. اینجاست که اگه مثلا شما تحلیل درستی انجام بدین به یه مثلا مسیری میرسین. الان اینجا فلت ابر، فلت 93 و سقف هفتگی ماست. نگاه کنید اینا همشون رسیدن به یه جا. یعنی حالا شما چه از پرایس میمدین، چه از مثلا خود ایچیموکو کلاسیک میمدین، چه ایچیموکو آپدیت شده میمدین، از هر جایی میمدین اینجا هم پوشانی شده. پس ما اینجا یه ناحیه مهم داریم واسه خودمون که میشه 2716. دیدی که 4 ساعته بهم میده. من اینجا بهتون گفتم ممکن تا اینجا بیاد، بشکنه، رو به بالا حرکت بکنه. اومد همین کارم کرد، ما پوزیشنمون رو در راستای روندش گرفتیم. فعلا این خطوط حالا دارن حالتی یا به خودشون میبینن که بخوان کراس سودی انجام بدن، اما خب قاعدتا یکم طول میکشه. یعنی بخوان بیان کراس انجام بدن، من چیزی که در نظر دارم اینه که بعد از مثلا اینجاها دیگه اگه خیلی بخواد زود اتفاق بیفته اینجا بخواد کراس انجام بده. ما نزدیک کراس ابرم هستیم، پس یه منطقه جذب کننده اینجا هست، جاذبه اینجا مثلا به اصطلاح هست. کندلا میتونن بیان برخورد کنن رو به بالا برن، یا نه همین الانش هم که تا اینجا اومدن جاذبهشو عمل کرده، یعنی تا اون حدی که نیاز بوده رو جذب کرده. پس ما میتونیم رو به بالا حرکتمون رو داشته باشیم. من تحلیلم بخوام بکنم یه 17 تا میتونیم بکشیم. اینجا نوشتم بخوام بذارم 4H 17 و بعدی هم بخوام تحلیل کنم یه 26 یه 25 هم اینجا 4H 26 و حالا این فکرم اینجا ها بشه بیشتر میشه یه 33 تا من بذارم اینجا. حالا بعداً چیز میکنیم 52 رو بعداً میذاریم 4H 33. خب اینم پس تحلیل زمانیایی که ما داریم. فعلا دید کلی سودی هست به شرط شکست حالا این بیس ما که اینجا شکل گرفته. ما میتونیم به مرور دیدمون رو نزولی کنیم. در غیر این صورت دید کلی سودیه، هر اتفاقی افتاد ما نزول رو در نظر نمیگیریم، بیشتر اصلاح ها در نظر میگیریم واسه خودمون. اینجا هم اگه دقت کنید در حد اینجا مثلا من اگه 26 تا بوده اینجا 25 بوده دیگه، در یک روند کلی سودی یه دونه کندل قرمز زده شده. این هم مثلا تحلیل زمانی ایچیموکو هم همین جوریه، در یک حالا سود کلی که بوده 2 تا کندل 2 ساعته نزولی بوده. پس 2 ساعته‌ای که ما میتونیم تحلیل کنیم به این صورت میشه که اینجا دقیقاً اومدن اینجایی که من میگم توی 4 ساعته میتونه کراس کنه، توی 2 ساعته کراسش رو انجام داده. رو به بالا دارن حرکت میکنن. دید کلی ما سودیه، چینش و گارد سودیه، شیب خطوط سودیه. کراسی که اینجا انجام دادن کراس برابری بوده 60-93 و کراس تمکانسن کی جنسن هم در اوایل روند و پرقدرت بوده که تونسته روند انقدر پرقدرت به بالا بکشونه. فاصله خطوط با هم خوبه، فاصله کندلا با اجزا تمامی اجزا خوبه. نسبت کندلای قرمز تو روند سودی عالی بوده. الان هم که حالا یکم حالت اصلاح به خودش داره میبینه، نسبت کندلا خوبه. برای اینکه دید من نزولی بشه لازمش شکست اینجا و عبور از ابره. در غیر اون صورت من میتونم از همینجا حمایت ها در نظر بگیرم، یا حالا از اسپن A یا مثلا از 63 یا بیاد توی ابر نوسان بده از 93 از یه جایی. حالا بالاخره اینجا کلی صد راهش خطوط هست، اما قوی ترینش همین جاییه که الان هستیم. قوی ترینش همین باکس سبز رنگی که ما الان توش هستیم. برم 1 ساعته رو بخوام نگاه بندازم، ADX ها رو من نگاه نمیکنم چون داده آنچنانی بهمون نمیده، یعنی ایچیموکو خودش فشار رو داره بهتر بهمون نشون میده. اعتبار این دیگه از بین رفته، من اینو پاک میکنم. 1 ساعته ما داریم تایم به تایم میایم پایینتر، اون اصلاحه داره یه کوچولو عمیق‌تر میشه واسه ما قاعدتا. خب چون تایممون هم داره میاد پایینتر. کراس تنکانسن و کیجنسن برقراره اما برابریه، همراهی نکردن کندلا رو. کندلا شده‌ها زیاده، بادی‌ها کوچیکه، ابر حالت 0 درجه به خودش گرفته. یه جور این حالت یه حالت دایناسوری من میبینم، یعنی من همچین ابری یه حالت دایناسوری میبینم، یه
دایناسور گیاهخواری بود. اسمش حالا اسم سختی هم داره ولی اول اسمش براک بود. حالا بخوایم ادامه بدیم اینه که اگه بخواد بشکنه بعد این رو رد کنه، در غیر این صورت سودش رو میتونه ادامه بده. دید کلی همچنان سودی هست تا بخوان نزولیشن قاعدتا یکم زمان بره. توی نیم ساعته میبینیم وقتی به اینجا خورده فشار به شدت کم شده، وارد منطقه بالای 45 شده، منطقه اشباع هم شده، فشار به شدت کم شده. پس تحلیل اینکه حالا بگیم نزولی یا سودی خیلی سخت میشه. واسه نزولش به شرط شکست اونجاست و سودش هم الان من بهتون میگم که میشه کجا موقعیت خوبی واسه ما باشه. اینو دست نزنیم، همینجا بذاریمش. لیول های پیوت پوینتیمون فاصله خیلی زیاده بین لیول های پیوت پوینت. چشم خاموش کنیم. خب واسه لانگ من دیدی ندارم. واسه شورت خب قاعدتا بعد از همین جاها میتونه خوب باشه. من دیگه نمیذارم، بعد از همین جاها میتونه خوب باشه واسه شورت. واسه لانگ هم من بخوام برم 5 دقیقه دیگه لول پیوت پوینت همون جواب نیستن. 5 دقیقه من واقعا دیدی ندارم، میشه اینجاها باشه ولی خب بهترینش به نظر من اینجا میتونه باشه. تایم بالاتر بخوام واقعا الان دید سعودی که مثلا بخوام لانگ در نظر بگیرم ندارم، ولی اینکه اتفاق نمیفته کاملا غلطه. میشه اتفاق بیفته ولی الان موقعیت نمیده. بعد از همینجا به شرط اینکه حالا اون بیسازی کلیشون انجام بشه، چینش و گارد خطوطیات سعودی بشه، همه این اتفاقا بیفته، میشه موقعیت خوبی باشه واسه لانگ. واسه شورت هم همینطور. بعد از اینکه بیسازی انجام شد، چینش و گارد نزولی شد، میشه موقعیت خوبی باشه. چون الان کندلا هم میبینیم وارد حد فاصله کی جنسل و تنکانسن شدن، از تنکانسن دارن حمایت میشن و کی جنسل هم داره رو به پایین حرکت میکنه. یه شکار و شکارچی اینجا برقراره. حالا اینکه بخوان چیکار کنن بعد تو مثلا 1-2 ساعت آینده ببینیم. پس این شد تحلیل طلا. ما یه نزولی ها میتونیم انتظار داشته باشیم به شرط شکست این باکس سبز رنگمون. اگه نه بخواد سود هم در حالا برقرار باشه، سود ضعیفتر میتونه صورت بگیره. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر تحلیل خوشتون من میتونید لایک کنید. اگه نظری انتقادی دارید میتونید توی کامنت ها واسه من بنویسید. با سابسکرایب کردنتون از من و کانال یه حمایت بزرگی میکنید. اگر هم از تحلیل کلا خوشتون نیامد میتونید دیسلایک کنید. موفق و پیروز باشید.